آیا می دانستید که یکی از اولین علامت مریضی سگ دیوانه می تواند یک احساس گزگز یا خارش در محل گزیدگی حیوان باشد؟ آیا فکر می کنید چرا بعضی از بیماران از نوشیدن یک گیلاس آب وحشت دارند؟ و یا چرا لمس یک نسیم کوچک هوا می تواند باعث تشنج گلو و حتی مرگ شود؟ بیایید امروز در قسمت دوم ویدیو درباره علائم کلینیکی و طرق تشخیص ربیز صحبت کنیم. در شروع علائم بسیار غیر اختصاصی اند و اکثر بیماران حتی شک نمی کنند که ربیز دارند. این علائم شامل تب خفیف، سردرد، ضعف، بی‌اشتهایی و دردهای عضلانی است. اما یک علامت بسیار مهم وجود دارد: احساس درد، خارش یا گزگز در اطراف محل گزیدگی. این نشانه خیلی خاص است و باید جدی گرفته شود. بعد از مرحله ابتدایی، مریضی سگ دیوانه به دو شکل ظاهر می شود: ربیز انسفالایتیک و ربیز پارالایتیک. ربیز انسفالایتیک که در حدود 80% مریضان دیده می شود و علامه مشهور آن هایدروفوبیا یا ترس از آب است. مریض هنگام تلاش برای نوشیدن آب دچار اسپازم گلو می شود و حتی دیدن یا شنیدن ناب آب هم می تواند تشنج را تحریک کند. ایروفوبیا یا ترس از هوا نیز دیده می شود. یک نسیم ساده هوا می تواند باعث اسپازم شدید تنفسی شود. علائم دیگر ربیز انسفالایتیک زیاد شدن آب دهان، عرق کردن، ضربان نامنظم قلب، بیقراری، توهم، حملات خشونت و سپس کوما و مرگ است. ربیز پارالایتیک در کمتر از 20% موارد دیده می شود. در اینجا مریض به جای اسپازم فلج شبیه به گولیان بار سندروم پیدا می کند. فلج معمولا از عضو گزیده شروع می شود و آهسته آهسته به بالا می رود تا نهایتا عضلات تنفسی را فلج کند. تشخیص ربیز همیشه ساده نیست، اما چند نکته کلیدی وجود دارد. اگر مریض با علائم انسفالایتیک مثلا ترس از آب و یا هوا بیاید، باید حتما به ربیز شک کرد. در کشورهای فقیر وقتی کسی بدون واکسن بعد از گزیدگی حیوان مریض می شود، تشخیص معمولا واضح است. اما در کشورهای پیشرفته چون موارد بسیار کم است، ربیز اکثرا دیر تشخیص می شود، گاهی حتی بعد از مرگ. برای تشخیص قطعی قبل از مرگ، تست ها شامل نمونه بزاق برای PCR ویروس، نمونه از جلد گردن برای دیدن ویروس در رشته های اعصاب، خون و مایع نخاع برای آنتیبادی ضد ربیز است. پس یادتان باشد در ابتدا علائم مریضی سگ دیوانه غیر اختصاصی اند، اما گزگز و درد در محل گزیدگی نشانه مهم است. مریضی سگ دیوانه دو شکل اصلی دارد: انسفالایتیک با ترس از آب و هوا و پارالایتیک با فلج پیشرونده. تشخیص با تاریخچه گزیدگی، علائم خاص و تست های لابراتوری انجام می شود. در ویدیوی بعدی قسمت سوم درباره تداوی، واکسن و وقایه از ربیز صحبت می کنیم. پس اگر می خواهید بدانید چگونه می توان جان یک انسان را از این مریضی کشنده نجات داد، حتما قسمت بعدی را دنبال کنید.